بهترین و پرسودترین دارایی که میتونیم برای چند ماه آینده توی ایران روش سرمایه گذاری بکنیم چی هستش و آیا دلار و طلا همچنان میتونن روند سودی داشته باشن یا خیر؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که با همدیگه بازارهای مختلف مثل دلار، طلا، خودرو، بورس، مسکن و موارد این شکلی رو مورد بررسی قرار بدیم و ببینیم که بهترین و پرسودترین دارایی برای چند ماه آینده چی هستش که روی اون سرمایه گذاری بکنیم. از اونجایی که همتون در جریان این موضوع هستین، دلار داخل ایران یه بازاری هستش که اگر حرکت اون اتفاق بیفته، بقیه بازارها مثل طلا پشت سر دلار میتونن حرکت‌های خودشون رو انجام بدن. حالا بعضی از دارایی‌ها و بعضی از بازارها میتونن به نسبت دلار حرکت‌های شارپ‌تر و بزرگتری رو تجربه بکنن. بعضی از بازارها هم روندشون توی سالهای گذشته کاهشی شده. یعنی به اندازه‌ای که ما روی طلا رشد و سودآوری داریم، روی دارایی‌های دیگه لزوماً اون مقدار سودآوری اتفاق نمیفته. به خاطر همین توی این ویدیو میخوایم بازارهای مختلف رو بر اساس اتفاقاتی که توی چند سال گذشته داخل ایران افتاده مورد بررسی قرار بدیم که بتونیم بهترین تصمیم رو برای دارایی‌های خودمون اتخاذ کنیم. نکته مهمی که باید بهش توجه بکنید اینه که من قبلا یه ویدیوی کامل براتون در مورد تحلیل و پیش‌بینی قیمت دلار ضبط کردم که لینکش رو براتون میذارم، حتما اون ویدیو رو مشاهده بکنید. ولی اگر خیلی خلاصه بخوام بهتون توضیح بدم، قیمت دلار طی سال 1404 توی اردیبهشت ماه خرداد ماه میتونه عددهای 110,000 تومان تا 120,000 تومان رو ببینه. توی مهر ماه آبان ماه به خاطر فعال شدن مکانیزم ماشه میتونه عددهای 130,000 تومان تا 140,000 تومان رو ببینه و تا انتهای سال 1404 هم میتونه عددهای 150,000 تومان تا 160,000 تومان برای دلار اتفاق بیفته. پس بر اساس قیمت هایی که برای دلار بهتون گفتم، حالا میخوایم بازارهای دیگر رو مورد بررسی قرار بدیم و ببینیم که کدوم بازار میتونه سودآوری بیشتری رو به نسبت دلار برامون داشته باشه. از اونجایی که قیمت دلار زمانی که رشد میکنه، ما یه جورایی میتونیم اینو در نظر بگیریم که سایر کالاهای اساسی و خدماتی هم که ما داخل ایران میخوایم ازشون استفاده بکنیم، خریداریشون بکنیم، به نسبت قیمت دلار به همون اندازه یا حتی بیشتر ممکن هستش که رشد بکنن. البته بعضی وقتا استثناءاتی هم داریم که به نسبت دلار بعضی کالاها و خدمات میتونن رشدهای کمتری رو تجربه بکنن. اولین بازار جذاب برای سرمایه‌گذاری نزد خیلی از ایرانی‌ها خود همین دلار هستش که دلیل اصلی اون نقدشوندگی زیادی هستش که برای دلار وجود داره. اگر شما بخواید قسمتی از سرمایه خودتون رو به خود دلار اختصاص بدین، یه کار معقولانه و منطقی هستش. ولی اگر کل دارایی خودتون رو بخواید دلار بکنین، اینو اصلا و ابدا بهتون توصیه نمی‌کنم. چون اگر شما دلار خریداری بکنین، تو خوشبینانه ترین حالت ممکن فقط دارین ارزش پولتون رو حفظ می‌کنین. کما اینکه توی بلند مدت از اونجایی که خود دلار و کشور آمریکا براش تورم وجود داره، ارزش این دلار هم کاهش پیدا میکنه. پس عملا شما این شکلی سود خاصی رو توی بلند مدت به دست نمیارید. بعد برید سراغ دارایی هایی که میتونه به نسبت دلار رشدهای بیشتری رو تجربه بکنه. یکی از اون بازارهای جذاب توی ایران و کل دنیا بحث طلا هستش که طلا به عنوان کم ریسک ترین دارایی در سطح دنیا شناخته میشه که اکثر سرمایه‌گذارهای بزرگ تو سطح دنیا ترجیح میدن که بخش اعظمی از سرمایه خودشون رو به خاطر کم ریسک بودن روی طلا سرمایه گذاری بکنن. طلا اگر شما نوع درستی از اون رو برای سرمایه گذاری انتخاب بکنی، میتونه به نسبت دلار سود بیشتری رو به شما برسونه. چرا؟ چون اولا افزایش قیمتی که برای دلار اتفاق میفته خیلی سریع داخل قیمت طلا هم کاور میشه، پوشونده میشه و شما میتونید از اون سودی که برای دلار بود توی طلا هم استفاده بکنید. از طرفی افزایش قیمتی که برای طلای جهانی هم رخ میده باعث میشه که طلا رشد بیشتری رو داشته باشه و این شکلی شما به نسبت دلار سود جذابتر و بالاتری رو تجربه بکنید. البته شما لازمه که نوع درست طلا رو خریداری بکنید. ما نوع‌های مختلفی از طلا داخل ایران داریم، مثل طلاهای زینتی، طلای دست دوم، طلای آب شده، انواع سکه یا حتی همین سکه‌های پارسیانی که دست من می‌بینید و حتی نوع‌های جدیدتری از اون که صندوق‌های طلا داخل بورس هستن یا حتی ارز دیجیتال طلا هستش که هر کدوم اینها یه سری کارمزدها و موانع براشون وجود داره، چه حالا تو بحث نقد کردنشون، چه تو بحث خرید و فروششون، مالیاتی که ممکنه براشون لحاظ بشه و همه این موارد. و اگر شما نوع درست طلا رو انتخاب نکنین، عملاً کارمزد و مالیات و کلی از موارد این شکلی که برای یه طلا هزینه می‌کنی
باعث میشه که عملا به نسبت دلار سود شما اتفاق نیفته و عملا شما توی بلند مدت که نگاه میکنید، فرضاً اگر رفته بودین سرمایه خودتون رو دلار کرده بودین، به نسبت اون طلا رشد بیشتری رو میتونستید به دست بیارید. یکی از طلاهایی که اصلا و ابدا بهتون توصیه نمیکنم برای سرمایه گذاری سمتش برین، طلاهای زینتی هستش. چون بسته به اون طلا فروشی که شما بهش مراجعه میکنی، ممکن هستش که بین 30 الی 40% کارمزد برای شما لحاظ بکنه. زمانی که شما بخواید اون طلای خودتون رو بفروشین، در نهایت قیمت طلای روز و طلای 18 عیار هستش که از شماها برمیدارن و اون 30-40% کارمزد عملا سوخت شماها هستش. حالا اگر طلا توی بلند مدت به اون اندازه رشد کرده باشه، قسمتی از این هزینه هایی که شما صرف کرده بودین رو میتونه براتون کاور بکنه، ولی در عمل برای شخصی که دنبال سرمایه گذاری هستش، نوع زینتی رو اصلا توصیه نمیکنم. حالا نوع دست دوم میتونه تا حدی بهتر باشه، ولی باز اونم یه سری کارمزدها داره که اون رو هم بهتون چندان توصیه نمیکنم. نوع بهتر طلای آب شده هستش که البته داخل ایران شما باید برین از طلا فروش معتبری خریداری بکنین که روی طلای آب شدهش انگ و همینجور عیار رو قید کرده باشه و همینطور شما با مبالغ کوچیک، با مبالغ اندک نمیتونید طلای آب شده خوبی رو خریداری بکنید. اصلا اون مقدار طلا رو بهتون نمیفروشن. مدل دیگه از طلا که شما میتونید داخل ایران روی اونها سرمایه گذاری بکنین، همین سکه ها هست که البته تو انواع سکه پارسیان رو اصلا بهتون توصیه نمیکنم. چرا؟ چون اولا احتمال کلاهبرداری و تقلبی بودن تو اونها خیلی زیاد هستش، از طرفی هم کارمزدش به نسبت خیلی بالا هست. نوعهای دیگه ای سکه مثل سکه گرمی، ربع سکه یا حتی نیم سکه و تمام سکه میتونن شرایط بهتری رو داشته باشن. البته که باز تو زمانهای مختلف ممکن هستش که هر کدوم از اونها حباب بالایی رو پیدا بکنن که البته تو سالهای اخیر ربع سکه حبابش به نسبت انواع دیگه سکه خیلی بیشتر بوده. پس اگر بخواید روی سکه هم سرمایه گذاری بکنین، باید بحث حباب قیمتی رو همیشه برای خودتون لحاظ بکنید. زمانی که حباب قیمتی سکه به کمترین میزان خودش رسید، اون موقع میتونه مناسب سرمایه گذاری کردن باشه. ولی اگر باز بخواید خارج از کشور مهاجرت بکنین، یه جورایی سکه هم نمیتونه گزینه جذابی برای شماها باشه. نوع دیگه از طلا که میتونین توی ایران سرمایه گذاری بکنین، توی سالهای اخیر خیلی محبوبیت پیدا کرده، صندوق‌های سرمایه گذاری طلا هستن. به نسبت انواع دیگه طلا، کارمزدها و همینجور مالیاتی که براش وجود داره یه جورایی نزدیک به صفر هستش. کارمزد خاصی، هزینه خاصی ما به جز اون کارمزد اندک معاملات براشون پرداخت نمی‌کنیم و عملاً میتونیم سود طلای جهانی رو خیلی راحت توی صندوق‌های طلا به دست بیاریم. ولی به خاطر محدودیت‌هایی که توی بازار بورس وجود داره، حالا زمان محدودی که برای فعالیت کردن داخل بازار هست یا حتی برداشت مبلغتون از داخل این صندوق‌ها، یه جورایی میتونه براتون دردسر ایجاد بکنه. مخصوصا اینکه اگر بخواید مهاجرت بکنین، باز این مدل طلا خیلی نمیتونه جذابیت داشته باشه. نوع دیگه از سرمایه‌گذاری روی طلا توی ایران، سرمایه‌گذاری کردن روی ارز دیجیتال طلا هستش که به نسبت مدل‌های دیگه طلا اولا کارمزدها و محدودیت‌هاش خیلی کمتر هستش، از جهتی خیلی راحت هم میتونیم نقل و انتقال و فروش اون رو انجام بدیم. ما با خرید هر مقدار از ارز دیجیتال طلا که معادل اونس جهانی طلا هستش، میتونیم افزایش قیمتی که برای اونس جهانی طلا اتفاق میفته رو اولا کاور بکنیم، سودش رو دریافت بکنیم. از طرف دیگه هر افزایش قیمتی که برای دلار داخل ایران اتفاق بیفته، اون رو هم میتونیم کاور بکنیم و سودش رو داخل جیبمون بذاریم. از طرفی شما اگر بخواید مهاجرت بکنید، این مدل ارز دیجیتال و این مدل طلا رو خیلی راحت میتونید داخل گوشی موبایل خودتون یا کیف پول‌های سخت افزاری که به اندازه یه فلش هستن توی جیب خودتون نگهداری بکنید و به سادگی به کشور مقصد خودتون مراجعه بکنید و اونجا فروش اون رو انجام بدین و ارز رایج اون کشور رو دریافت بکنید. پس محدودیت‌هایی که برای نوع‌های دیگه طلا توی ایران هست، توی این مدل طلا حداقل وجود نداره. پس اگر بخوام این قسمت رو براتون جمع‌بندی بکنم، توی انواع طلا، ارز دیجیتال طلا و همینجور صندوق‌های طلا میتونن گزینه‌های مناسب‌تری باشن که شما روی اونها سرمایه‌گذاری بکنین و به نسبت دلار سود بیشتری رو ازش به دست بیارید. مدل دیگه از سرمایه‌گذاری داخل ایران که همیشه نزد خیلی‌ها محبوبیت داشته، سرمایه‌گذاری کردن روی خودرو هستش که البته توی سالیان اخیر یه مقدار از محبوبیتش کاسته شده. دلیل اصلی اونم برمیگرده به اینکه توی سال‌های اخیر قیمت خودرو یه مقداری متعادل تر بود. قیمتش جوری بود که اکثر افراد میتونستن با یه وام یا حالا پول قرض گرفتن، پول جور کردن، اون خودرو رو خریداری بکنن
ولی توی سالهای اخیر به خاطر افزایش شدید قیمتی که روی خودرو اتفاق افتاده، عملا دیگه افراد فقط برای موارد مصرفی میان خودروی خودشون رو خریداری میکنن، نه موارد سرمایه گذاری، مگر یه سری خودروهای خاص و لوکس یا خودروهایی که واردات اونها بسته هستش و عملا خرید و فروش خاصی برای اونها اتفاق نمیافته یا حتی واردات خاصی برای اونها اتفاق نمیافته، که حالا خودروهای آمریکایی و ژاپنی جزء این دسته از خودروها به حساب میاد. ولی به شکل کلی خودروهای تولید داخل یا حتی خودروهای چینی به نسبت افزایش قیمت دلار توی سالهای اخیر رشد کمتری رو به نسبت تجربه کردن. البته به شکل کلی ما داریم به این موضوع نگاه میکنیم. ممکن هم هستش که شما یه سری استثناءات پیدا بکنید که اون خودروی چینی یا اون خودروی ایرانی به نسبت قیمت دلار همتراز حرکت کرده باشه یا یه کوچولو بالاتر حرکت قیمتی خودش رو انجام داده باشه. ولی همونجور که قبلترم توی ویدیو بهتون گفتم، به شکل کلی دیگه خودرو از اون ماهیت سرمایه گذاریش خارج شده. کما اینکه شما اگر خودرویی رو خریداری بکنید توی پارکینگ خونتون اون رو نگهداری بکنید، به خاطر همون سال ساختی که بهش میخوره باعث میشه که ارزشش طی سالهای بعد به نسبت دارایی ارزشمندی مثل طلا کاهش پیدا بکنه، اون رشد رو به اندازه دارایی مثل طلا تجربه نکنه. دارایی دیگه ای که باز داخل ایران خیلی محبوبیت داره و افراد روی اون سرمایه گذاری میکنن، بحث مسکن هستش که باز توی سالهای اخیر به خاطر افزایش شدید قیمتی که روی مسکن اتفاق افتاده، عملا وامی هم که بانک‌ها دارن پرداخت میکنن به اندازه‌ای نیستش که افراد بتونن خیلی راحت خونه باهاش خریداری بکنن، باعث شده که یه مقدار محبوبیتش کمتر بشه و حتی توی ماه‌های اخیر ما وقتی نگاه میکنیم میبینیم که ارزش دلاری هر متر مسکن به نسبت سالهای گذشته که خیلی خوب رشد میکرده کاهش رو حتی تجربه بکنه. یعنی شما اگر از نظر ریالی نگاه بکنید، درسته که متری مثلا 100 میلیون بوده الان شده 150 میلیون، ولی با قیمت دلار مقایسه بکنید تو این بازه زمانی دلار چقدر رشد کرده، قیمت هر متر مسکن شماها چقدر افزایش داشته. و نکته جذاب بعدی، زمانی که شما دارایی مثل دلار یا طلا دارین، خیلی راحت میتونید اون رو نقد بکنید. هر مقدار که ازش بخواید میتونید در لحظه فروشش رو انجام بدین و اون رو نقدش بکنید. ولی آیا مسکن زمانی که شما دارین اینقدر راحت میتونید اون رو نقد بکنید؟ جواب خیر هستش. پس یکی از دلایلی که باعث شده توی چند سال اخیر محبوبیت مسکن تو بین سرمایه گذارها به نسبت کمتر بشه، همین بحث نقدشوندگیش هستش که به نسبت دارایی‌های دیگه خیلی راحت نقد نمیشه. نکته دیگه‌ای که باید بهش توجه بکنید اینه که وقتی یه سری اتفاقات بزرگ اقتصادی و سیاسی در جریان هستش، بحثی مثل جنگ خیلی خبرهاش زیاد میشه، این موضوع باعث میشه که اکثر سرمایه‌گذارها به سمت خرید مسکن حرکت نکنن. چرا؟ چون اگر خدایی نکرده بخواد جنگ اتفاق بیفته، طرف نمیتونه ظرف چند روز یا یه هفته 10 روز مسکن خودش رو بفروشه و حالا به کشور دیگه مراجعه بکنه. ولی اگر دلار یا طلا داشته باشه، خیلی راحت اتفاقا میتونه این کار رو انجام بده. پس یکی دیگه از دلایل کاهش محبوبیت مسکن و کاهش ارزش اون به نسبت دلار تو سالهای اخیر دقیقاً این موضوع مهم هست. البته حواستون به این موضوع مهم باشه که نکته‌ای که من دارم اینجا توی ویدیو بهتون میگم یه موضوع کلی برای سرتاسر کشور هستش. ما همیشه یه سری از مسکن‌های خاص رو داریم که یا توی مناطق خاصی قرار گرفتن از نظر شرایط آب و هوایی یا از نظر متراژ و شرایط محیطیشون جوری هستش که خیلی راحت قابلیت نقدشوندگی دارن. این مدل مسکن‌ها همیشه به نسبت کلیت ایران میتونن رشدهای جذابتری رو تجربه بکنن که اگر توی سالهای اخیر باز برید بررسی بکنید متوجه میشین که مناطقی مثل 22 یا حتی منطقه‌ای مثل 5 توی همین تهران این شرایط رو داشته. حتی توی شهرهای اطراف تهران، شهرهای حومه تهران هم این اتفاق رو میتونیم برای پردیس یا حتی بومهن مشاهده بکنیم. برای شهرهای دیگه هم دقیقاً این اتفاق هستش. یا حتی اگر شهرهای شمالی کشور رو نگاه بکنید، به این خاطر که بحرانهای انرژی، بحران آب براشون خیلی وجود نداره، اونجاها هم جای جذابی هستش و توی سالهای اخیر رشدهای بیشتری رو به نسبت کلیت ایران تونستن تجربه بکنن. پس اگر میخواین روی مسکن سرمایه گذاری رو انجام بدین، باید تخصص و دانش کافی داشته باشید و اینجوری نیستش که هر مسکنی که روش دست میذارین خیلی راحت بتونه سودآوری
بیشتر از دلار رو بهتون برسونه. بازار دیگه ای که میتونیم مورد بررسیش قرار بدیم، باز جذابیت زیادی تو بین ایرانی ها داره، بحث بورس هستش. از اونجایی که تو سال 91 92 ما یه تایم پیک بورس رو داشتیم، رشد جذابی داخل بازار بورس اتفاق افتاد. از طرف دیگه پیک بعدی برگشت به سال 98 99، اونجا هم دوباره یه پیک شدید قیمتی رو برای بازار بورس داشتیم. خیلی ها انتظارشون اینه که دوباره هم همین رونده تکرار بشه. ولی چند تا موضوع مهم رو باید بهش توجه داشته باشید. اگر برید ارزش دلاری بازار بورس رو به نسبت چند سال گذشته بررسی بکنید، می‌بینید که کاهش شدیدی رو داشته. از طرفی به خاطر جریانات اقتصادی و سیاسی که در جریان هستش، همینجور سایه جنگی که مدام دارن کشورهای بزرگی مثل آمریکا و اسرائیل ایران رو بهش تهدید میکنن، این موضوع باعث شده که جذابیت بورس هم توی سالهای اخیر یه مقداری کمتر بشه. تو بین دارایی‌های مختلف به اندازه دلار و طلا نتونه سودآوری روونه سرمایه‌گذارهای خودش بکنه. و اگر ما این روند رو برای سال 1404 هم بررسی بکنیم، از اونجایی که تحریم‌ها قرار هستش که تشدید بشه، دوباره این سایه جنگ وجود داره. ترامپ هم که رئیس جمهور آمریکا هست و دوره ریاست جمهوریش همچنان ادامه داره، رشد جذابی برای بازار بورس به اندازه سال 91 92 یا حتی 98 99 نمیتونیم انتظار داشته باشیم، مگر روی سری از سهام‌های بنیادی و خاص که باز نیازمند اینه که شما دانش و تخصص کافی داشته باشید که به قول معروف بتونین گیریم خودتون رو از اون بازار بیرون بکشین، بتونین داخل اون بازار سود خوبی رو به دست بیارین. ولی اینکه مثل اون سالها فکر بکنین که هر سهمی رو برین خریداری بکنین قرار هستش که رشدهای چند برابری رو بهتون برسونه، از این خبرها فعلا نیستش. تا الان ما چند تا بازار رو مورد بررسی قرار دادیم که تو بین تمام این بازارها نتیجه گرفتیم که بازار طلا میتونه جذابیت بیشتری رو داشته باشه. حالا میخوام یه بازار پرریسک‌تر رو بهتون معرفی بکنم، بازاری به اسم ارز دیجیتال که احتمالاً اسمش رو تا الان شنیدین یا حتی ممکنه که داخل سرمایه‌گذاری هم انجام داده باشه. بازار ارز دیجیتال به نسبت بازار طلا توی یک ساله پیش رو میتونه رشدهای بیشتری رو تجربه بکنه. از اونجایی که ترامپ الان رئیس جمهور آمریکا هست، بحث ذخایر استراتژیک بیت کوین و ارزهای دیجیتال توی آمریکا مطرح شده. حتی یه سری از کشورهای دیگه مثل عربستان، امارات یا حتی چین شایعاتی وجود داره که دارن به شکل مخفیانه بیت کوین خریداری میکنن. از طرف دیگه بحث ETF های بیت کوین هم ظرف 1.5 سال گذشته تایید شده و حجم سرمایه زیادی از سمت سرمایه‌گذارهای بزرگ به سمت اونها روانه شده. همه این تیکه های پازل رو که کنار هم دیگه قرار بدیم، به این نتیجه گیری مهم میرسیم که احتمال زیاد سال 2025 قرار هستش که یه رشد جذاب دیگه برای بازار ارز دیجیتال و بیت کوین اتفاق بیفته، که از اونجایی که بیت کوین کم ریسک ترین و بزرگترین دارایی حال حاضر بازار ارز دیجیتال به حساب میادش، میتونیم قسمتی از سبد سرمایه خودمون رو به این ارز دیجیتال اختصاص بدیم. باز اگر بخواید یه مقدار ریسک بیشتر رو متحمل بشین، ارز دیجیتال اتریوم هم میتونه به عنوان ارز شماره 2 داخل سبد شما قرار بگیره که باز به نسبت بیت کوین میتونه رشدهای جذابتری رو تجربه بکنه. قیمت بیت کوین توی سال 2025 از قیمتی که الان هست میتونه حدوداً 100% رشد داشته باشه. دقت بکنید که این رشدی که من دارم ازش صحبت میکنم قیمت دلاری بیت کوین هستش. شما اگر سرمایه‌تون رو از ریال تبدیل بکنین به دلار یا همون تتر، بعد بیاین با سرمایه خودتون بیت کوین خریداری بکنید، انتهای سال 1404 از نظر ریالی سرمایه شما رشدهای بیشتری رو هم تجربه میکنه. چرا؟ چون اولا شما رشد قیمتی که برای دلار بود رو کاور کردید، از جهت دیگه پولتون رو بردین داخل بازاری که دلاری محور بوده و اونجا سرمایه‌تون رو از نظر دلاری رشد دادید. پس این شکلی میتونید یه سودآوری خیلی جذاب رو تجربه بکنید، همون اتفاقی که قبلتر برای طلا بهتون توضیح دادم. ولی نکته جذاب ماجرا اونجاییه که قیمت طلای جهانی الان حدوداً $3000 هستش که میتونه عددهای $3200 و حتی $3300 رو طی 6 ماهه آینده به خودش ببینه. ولی قیمت بیت کوین طی یک سال آینده میتونه 100% رشد داشته باشه که به نسبت طلا رشد خیلی جذابتری هستش. البته این صحبت من به این معنی نیستش که شما کل دارایی خودتون رو بیت کوین بکنین و وارد بازار ارز دیجیتال بکنین. بیت کوین یه دارایی ریسکی به حساب میاد، جزء 10 تا دارایی برتر دنیا هستش، ولی طلا همچنان بزرگترین و کم ریسک ترین دارایی در سطح دنیا به حساب میاد.
که برای کشوری مثل ایران که یک کشور تورمی هستش بهتره که افراد همیشه بخشی از سرمایه خودشون رو داخل یه بازار کم ریسک مثل طلا بذارن، از طرفی بخش دیگه یه سرمایه خودشون رو داخل بازارهای ریسکی تر قرار بدن که بتونن از یه رشد سرمایه خوب بهره مند بشن. که حالا قیمت اتریوم هم اگر بیت کوین اون رشد جذاب 100% رو تجربه بکنه میتونه بین 150% تا 200% رشد قیمتی رو داشته باشه و تارگت های خوبی رو به خودش ببینه. که تحلیل این ارزهای دیجیتال به علاوه تحلیل خود طلا رو ما به شکل کامل همیشه به شکل هفتگی داریم توی کانال مدرسه ترید منتشر میکنیم. اگر دوست دارین که این تحلیل ها رو به شکل آپدیت شده دریافت بکنید، بهتون توصیه میکنم که عضو کانال رایگان مدرسه ترید بشین که از این تحلیل ها و آپدیت هایی که توی این ویدیو بهتون گفتم به هیچ عنوان جا نمونین و بتونید توی سال 1404 بهترین سرمایه گذاری رو برای سرمایه خودتون انجام بدید.